یه سری از اسما رو ما به تناوب تو زندگیمون میشنویم و خب میشناسیمشون، میدونیم چرا داریم میشنویم، مثل اینشتین، مثل چارلی چاپلین، مثل ادیسون، مثل ایلان ماسک. ولی یه سری از اسما رو 1000 بار تو زندگیمون شنیدیم و نمیدونیم طرف کیه، مثل این آقای مندلیوف و اون جدول تناوبی کوفتیش که توی دوران مدرسه و دانشگاه دهن ما رو سرویس کرد. آقا این کیه؟ تو کی هستی؟ این جدول تناوبی چیه؟ چرا ما باید اینو میخوندیم؟ اصلا که چی بشه؟ حالا واقعا به این فکر کردین که مثلا همون هیدروژن، اکسیژن، اینایی که ما اون تو میخوندیم اصلا ربطی به جنات دارن ندارن؟ اصلا اینا چی هستن؟ اون الکترونای دور اینی که میگفتن بر اساس عدد اتمی چیده شده، عدد جرمی چیده نشده، اینا یعنی چی هستن؟ به چه دردی میخوره اینا؟ خب من فکر میکنم که اگر ما نقش مکانیک کوانتوم در این ماجرا رو کشف کنیم، قضیه برامون خیلی جذابتر میشه. کاری که بزرگ نابغه خفن کوانتوم انجام داد و توی این جدول مندلیوف رو در آورد و رازش رو برملا کرد. اگه دوست داریم بدونین رازش چی بوده و مثل من کرک و پراتون بریزه، تو این ویدیو با من همراه باشید. درود به همتون، ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کانال کوانتا ویژنه. خیلی خیلی خوش اومدین. اگه اینجور مباحث کوانتوم، نسبیت و کلن فیزیک مدرن رو دوست دارین و قصه گویی و نحوه بیان من رو خوشتون میاد، لطفاً سابسکرایب کنین تا با انرژی بیشتری ادامه بدیم. لایک و کامنت هم فراموش نشه. خب میدونیم که اتم به عنوان یکی از معماهای قدیمی تاریخ بشر تو اوایل قرن 20 یواش یواش ته و توش در اومد و رمز و رازش برای ما فاش شد. اول ملت فکر میکردن یه کیک کشمشیه که الکترونا مثل کشمش همجوری ریختن تو خمیر. بعد فهمیدن که نه، یه ساختاری داره مثل منظومه شمسی که اون هسته مثل خورشید اون وسطه و الکترونا دارن مثل سیاره ها دورش میچرخن. بعد آقای بور اومد با ترکیب کردن این مدل سیاره‌ای با کوانتاهای انرژی پلانک و فوتون‌های نور اینشتین، مدل نظریه اتمی خودش رو ارائه داد که میگفت این الکترون‌ها روی یک سری مدارهای خاص و مجازی به اسم مدارهای مانا فقط میتونن دور هسته حضور داشته باشن و این وسط‌ها اجازه ندارن که بخوان بل بچرخن و این داستانا. در ادامه فهمیدیم که یه سری مدارهای دیگه هم انگار اطراف این مدارها وجود دارن که مجازن اونجا هم باشن، ولی فقط همونجاها مجازن باشن و این باعث کشف چند تا عدد کوانتومی شد که این جاهای مجاز رو برای ما مشخص میکرد و یه جورایی آدرس الکترون به ما میداد. این عددها عبارت بودند از N که شماره مدار رو میداد، K و M که شماره اون مدارهایی رو که الکترون در اثر میدان مغناطیسی مجاز بود توشون قرار بگیره رو میداد. فهمیدین چی شد یا بازش کنم؟ نه دیگه فهمیدین. و اس که عدد کوانتومی چرخش الکترون به دور خودش بود، بعداً توسط پائولی عزیزمون کشف شد. حالا اصلا قبل از همه این ماجراها، سالهای آخر قرن 19، یعنی مثلا حدود 1890 اینا، یه استاد روس به اسم همین آقای مندلیوف اومد برای اینکه کار دانشجوهای شیمی ساده تر بشه یه جدولی درست کرد. حالا داستان این جدوله چی بود؟ خب قبل از اون عناصر یکی یکی داشتن کشف می شدن، هی ویژگی هاشون به دست می اومد و همه درگیر یاد گرفتن اینا بودن. دانشجوهای شیمی عالی دهنشون سرویس شده بود، چون باید یکی یکی میشستن این عناصر و ویژگی‌هاشون، واکنش پذیری‌هاشون و اینا رو حفظ میکردن. مندلیوف برای اینکه کار اینا رو ساده کنه اومد اینا رو بر اساس عدد اتمیشون کنار هم چید. حالا عدد اتمی چیه؟ تعداد همین الکترونایی که دور هسته میچرخن، یا به عبارتی همون تعداد پروتون‌های
هایی هم که تو هسته وجود داره که برابر با همون، که باعث میشه بار مثبت هسته و بار منفی دور هسته با هم برابر بشه و اتم از نظر الکتریکی خنثی باشه. ایشون وقتی اومد این چیدمان رو انجام داد متوجه یه سری رفتارهای تناوبی توی عناصر شد. یعنی دید که انگار وقتی اینا به ترتیب عدد اتمی کنار هم چیده میشن، یهو اینجا یه خاصیتی نشون میدن که وقتی دوباره چیده میشه دوباره هم اینجا این خاصیت رو نشون میدن. البته این عددا نامنظم بود. مثلا هیدروژن با عدد اتمی 1 با لیتیوم که عدد اتمیش 3 بود یه جور خاصیت نشون میداد تو واکنشا. مندلیف اصلا نفهمید که چرا این اتفاق داره میفته و اصلا خیلی دنبالش هم نبود. این جدوله رو درست کرده بود، اگه یادتون باشه یه همچین شکلی هم داشت. یه تعداد عنصر همینجوری با تو ردیف و ستون قرار گرفته بودن، یه 2 تا ردیف هم این پایین بود که مال عناصری بود که اخیراً کشف شدن. اینا رو درست کرد که کار دانشجوهاش راحت تر بشه. یه 20 سال بعد نیلز بور که داشت خیلی جدی به اتم فکر میکرد، قبل از این که اصلا بره سراغ کوانتاها و نمیدونم مدارها و مدل سیاره‌ای، ذهنش درگیر همین تناوبای ذهنش درگیر همین تناوبای جدول مندلیوف بود و براش سوال بود که چرا هر چند تا یکی این خاصیت‌ها داره تو عناصر تکرار میشه. بعد اومد در درجه اول الکترون ها رو داخل یه سری مدارهایی در نظر گرفت، همونطور که میدونیم، و البته این مدارها رو به صورت پوسته هایی در نظر گرفت که الکترون ها دارن رو جاهای مختلف دور این پوسته ها میچرخن. حالا اگه به عنوان مثال همین هیدروژن رو که یک الکترون داره دورش میچرخه رو با لیتیوم در نظر بگیریم که عدد اتمیش 3، یعنی 3 تا از این الکترون ها دارن دور هسته میچرخن، اگه اینا رو با هم مقایسه کنیم ببینیم که رفتارهای مشابهی دارن. مثلا جفتشون با کلور واکنش میدن. این هیدروژن کلورید میده، این یکی لیتیوم کلورید میده. جدا از این یه سری دیگه از رفتارهای شیمیاییشون هم کاملا شبیه همه. بور برای توجیه این پدیده اومد فرض کرد که پوسته اولی که دور هسته قرار داره شامل 2 تا الکترون میتونه باشه، که خب در مورد هیدروژن یه دونه از این الکترون ها توی این پوسته قرار داره و جای یکی دیگهش خالیه. ولی در مورد لیتیوم 2 تای این پوسته اول پر شدن و الکترون سومش رفته روی پوسته بعدی قرار گرفته. خب وقتی اینجوری در نظر گرفت، این هسته به اضافه این پوسته اولیه میتونست نقش هسته رو کلا بازی کنه و اون پوسته بیرونی هم همون تک الکترونی باشه که در مورد هیدروژن در نظر میگرفت. بنابراین میتونستن خواص مشابهی داشته باشن. اگه یادتون باشه از شیمی دبیرستان ما این ستون اینوری رو داشتیم که بهش میگفتن گازهای نجیب یا گازهای بی اثر، که ما اون موقع در مقابلش میگفتیم فلزات نانجیب. چقدر بامزه بودی. حالا چرا به اینا میگفتن گازهای نجیب؟ به خاطر اینکه هیچ واکنشی با هیچکی نمیدادن، همینجوری یه گوشه واسه خودشون اینجوری نجیب وایسادن فلان. اینم از تعریف نجابت، یعنی شما با هیچکی هیچ ارتباطی نباید داشته باشی. نجابت به هیچ دردی نمیخوره، ما باید تعامل داشته باشیم. چه کاری یه گوشه وایسی منزوی؟ خب این گازهای نجیب یا بی اثر چه رفتار شیمیایی داشتن؟ این واکنش ناپذیری اینا توی این مدل پوسته‌ای که بور داشت تصور میکرد به خاطر این بود که تمام ظرفیت پوسته‌های دور این هسته مرکزی پر شدن و جای هیچ الکترون دیگه ای نیست، هیچ الکترونی هم نیست که اون دور و بر واسه خودش پرسه بزنه و ول بچرخه. اولین گاز نجیب هلیوم بود. با
این علامت و یه عدد 2 که به این معنیه که 2 تا الکترون دورش داره میچرخه. یعنی اون پوسته اولی که گفتیم جای 2 تا الکترونه جفتش پر شده و اتم در پایدارترین حالت خودشه، یعنی هیچ واکنش پذیری با هیچی نداره. نجیب دومین گاز نجیب نئون بود که عدد اتمیش برابر 10 بود. این نشون میداد که اگه پوسته اول شامل 2 تا الکترون باشه، اون پوسته دومیه باید 8 تا الکترون باقی مونده این 10 تا رو تو خودش جا بده که ما به این گاز نجیب دوم برسیم. با ادامه همین استدلال نیلز بور متوجه شد که پوسته سوم هم باید 8 تا الکترون جا بگیره و به همین ترتیب الاخر. اگه این روند رو در نظر بگیریم، عنصر بعدی که باید شبیه هیدروژن و لیتیوم باشه میشه سدیم که عدد اتمیش 11 که از این 11 تا 2 تاشون تو پوسته اول قرار گرفتن، 8 تاشون تو پوسته دوم و یه دونه الکترون میمونه که واسه خودش داره اونجا الکی میچرخه. یه جورایی همچین شکلی اون پوسته های داخلی به همراه هسته نقش یه هسته بزرگتر رو ایفا میکنن و یه الکترون میمونه که مقید به هسته و بقیه پوسته ها نیست. در نتیجه واسه خودش داره دور اتم میچرخه که ایشونن. همین یه دونه الکترون باعث میشه که این عنصر واکنش پذیر باشه و به قولی تو دام اتم های دیگه بیفته که نیاز به یه دونه الکترون دارن واسه این که همین پوسته های خودشونو پر کنن. مثلا یکی از این مدل اتم ها کلوره که 17 تا الکترون داره. خب بیان حساب کتابش رو انجام بدیم. 2 تا تو پوسته اول، 8 تا تو پوسته دوم، این 10 تا، 7 تا تو پوسته سوم که یعنی یه دونه کمتر از اون 8 تایی که بور تصور کرده بود. یعنی کلور تو پوسته آخرش 7 تا الکترون داره که دارن واسه خودشون میچرخن و دنبال یه یار اضافی هن. در نتیجه این یار اضافی رو میرن از سدیم میگیرن و باهاش واکنش میدن و نتیجه میشه NaCl یا کلورید سدیم یا همون نمکی که ما تو غذا میریزیم. دیدین من هی میگم علم و فیزیک تو زندگی ما جریان داره، هی شما میگین نه؟ نیلز بور با تحلیل این خطوط و همین پوسته هایی که گفتیم تو سال 1921 جدول تناوبی فیزیکی خاص خودشو پیشنهاد داد که خیلی منسجمتر و طبقه بندی شده تر از جدول مندلیوف بود و دلیل تناوباش و رفتارهاش هم کاملا مشخص بود. ولی خب اینکه چرا 2 تا تو پوسته اول، 8 تا تو پوسته دوم، سوم و الی آخر دلیلش مشخص نبود. که ولفگانگ پاولی با اصل طرد خودش پیدا شد که اگه میخواین مفصل بدونین جریانش چی بوده این ویدیو رو حتما ببینید. به طور خلاصه ایشون اومد اسپین رو معرفی کرد، عدد کوانتومی 4 که بنده خدا اون گوشه افتاده برا خودش، امیدوارم ببینیدش، امیدوارم به چشمتون بیاد. این اسپین میگفت هر الکترون علاوه بر اون 3 تا عدد کوانتومی باید یک عدد دیگه هم بهش نسبت داده بشه که یه جورایی با معیارهای عقل سلیم ما مربوط به چرخش الکترون به دور خودش میشه و این عدده میتونه برابر مثبت 1/2 یا منفی 1/2 باشه. خب بیاین یه بررسی بکنیم با عددهای کوانتومی که قبلا کشف شده بود جریان این پوسته ها و این الکترون ها چی میشه. خب ما اگه n رو 1 در نظر بگیریم، یعنی روی مدار اول باشیم، عدد
کوانتومی دوم یا کا میتونه یک مقدار بگیره فقط. کلا این عدده ما رو هر مداری باشیم به همون تعداد همون شماره مداره میتونه عدد بگیره. یعنی رو مدار دوم میتونه 2 تا مقدار 1 و 2 بگیره، رو مدار سوم 1 و 2 و 3، رو مدار انوم 1 2 3 تا n. به همین ترتیب عدد کوانتومی مغناطیسی یا عدد سوم نسبت به عدد کوانتومی دوم تعریف میشه و مقادیرش این شکلیه که اگه کا برابر 1 باشه اون مقدارش 0 میشه، اگه این برابر 2 باشه از -1 تا 1 میشه، اگه برابر 3 باشه از -2 تا 2 میشه و مقدار این هر چی باشه از -1 کوچیکترش تا +1 کوچیکترش ادامه پیدا میکنه. یعنی میتونه 1 باشه، 3 تا باشه، 5 تا باشه، 7 تا باشه و همینجوری عددهای فرد. خب حالا اگه عدد کوانتومی چهارم یا اسپینی که پاولی مطرح کرده بود و وارد ماجرا کنیم چی میشه؟ این یه حالت آدرس دادن الکتروناست دیگه. دیدین مثلا توی یه شهری ما میخوایم آدرس بدیم، میگیم میدون فلان، خیابان فلان، کوچه فلان، پلاک فلان. الان اینجا هم داریم میگیم n برابر فلان، k برابر فلان، m برابر فلان و حالا میرسیم به پلاک که همون اسم میشه. اگه به ازای هر کدوم از اینا ما 2 تا اس مثبت 1/2 و -1/2 در نظر بگیریم، یعنی روی مدار اول میتونیم 2 تا الکترون داشته باشیم، رو مدار دوم برای اولی 2 تا، برای دومی به ازای هر کدوم از این 3 تا 2 تا یعنی 6 تا که روی هم 2 و 6 میشه 8 تا، یعنی همین چیزی که بور کشف کرده بود. روی مدار سوم به ازای این 2 تا، به ازای این 3 تا هر کدوم 2 تا میشه 6 تا، به ازای این 5 تا هر کدوم 2 تا 10 تا، 10 و 6 و 2 18 تا برای مدار سوم و الی آخر. یعنی چیزی که پاولی کشف کرد علاوه بر اثبات فرضیه بور راجع به پوسته ها، میخ آخر رو کوبوند و نظریه اتمی رو به شکل نهایی خودش رسوند. این گونه اند نوابق. از اونجایی که این ویدیو ادامه مبحث کوانتومه، بهتون پیشنهاد میکنم که این ویدیو و ویدیوهای دیگر این پلیلیست رو ببینید تا سرنخهای کلی ماجرا دستتون بیاد و بدونید که دیگه با چی سر و کار داریم. اگه از ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک بزنین، اگه نظری دارین حتما برام کامنت کنین و اگه تا حالا کانال رو دنبال نکردین لطفاً حتما سابسکرایب رو بزنین و اون زنگوله بغلش رو هم فعال کنین که از ویدیوهای بعدی هم باخبر بشین.